بازسازی بزرگترین شاهراه ترانزیتی افغانستان. شاهراه سالنگ بعد از 50 سال به طور اساسی ترمیم می گردد. این شاهراه شاهرگ اقتصادی افغانستان است که 9 ولایت و 4 بندر تجارتی را به مرکز افغانستان و جنوب افغانستان وصل می کند. این شاهراه از کدام بودجه ساخته می شود؟ برای چه مدتی بر روی مسافرین و موترهای تیزرفتار مسدود می باشد؟ اعمار و بازسازی شاهراه‌ها، سرک‌ها و راه‌های مواصلاتی نقش بسزایی در رشد اقتصادی کشورها داشته که به اتکای آن ضمن سهولت‌ها در حصه رفت و آمد عامه مردم، سکتور اقتصادی کشور نیز توسعه یافته می‌تواند. بر اساس این دیدگاه، امارت اسلامی در کنار برااندازی و تطبیق پلان‌ها در عرصه‌های مختلف زیربنایی، بازسازی و اعمار شاهراه‌ها و سرک‌ها را جهت تسهیل پیشرفت برای ترانزیت اقلام تجارتی و رفت آمد شهروندان در اولویت‌های خود قرار داده است. ارائه خدمات اثرگذار و معیاری ترانسپورتی، تقویت ارتباط ترانسپورتی با کشورهای همسایه و منطقه و انکشاف زیربناهای ترانسپورتی در صدر برنامه‌های امارت اسلامی قرار دارد که در این ارتباط عملاً کار بازسازی شاهراه‌های بزرگ مانند شاهراه سالنگ کابل و سرک کابل قندهار و سرک هرات غور، علاوه از بازسازی و ترمیم سرک‌های شهرهای بزرگ، گسترش سرک‌ها از مرکز و ولایات به ولسوالی‌ها و نقاط دوردست ادامه دارد. تونل سالنگ در ارتفاع 3950 متری از سطح آب و در موقعیت مرکزی کوههای پربرف هندوکش قرار دارد. طول این تونل 2.7 کیلومتر می باشد. کار ساخت این تونل در سال 1337 آغاز و پس از 6 سال در سال 1343 خورشیدی اختتام یافت. این پروژه در زمان صدارت داود خان آغاز گردید. ارتفاع این تونل 5 متر و دارای عرض 6 متر می باشد. تونل مذکور فاصله میان شمال و جنوب افغانستان را 110 کیلومتر کوتاه‌تر می کند. این تونل شمال افغانستان را به جنوب افغانستان متصل می نماید. قبل از احداث این تونل، وسایل تجارتی و انتقالات از میان کوههای پربرف هندوکش صورت می گرفت. شاهراه سالنگ از جهات مختلف حائز اهمیت می باشد که از آن جمله می توان بر نقش مؤثر آن در ترانزیت اقلام تجارتی به مصرف کم و مدت زمان کوتاه اشاره نمود که این مسئله به نحوی از انهای بالای کاهش قیمت مواد و اقلام تجارتی مورد نیاز مردم تأثیرات ژرف داشته و نقش بسزایی در حصه مسائل اقتصادی مردم و کشور دارد، زیرا مواد و اقلام صادراتی و وارداتی به مصرف کم و مدت زمان کوتاه صورت گرفته و این خود در کاهش قیمت اموال و خرید فروش عاری از اهمیت نیست و از جانب دیگر سهولت‌های لازم را برای رفت و آمد راکبین مساعد می نماید. همچنان جهت حفظ و مراقبت این مسیر زمینه اشتغال برای تعداد کثیری از مردم فراهم می گردد که این خود نقش مؤثر در امر معیشت مردم و افزایش عاید سرانه دارد. مشکلات و عوامل زیاد سبب گردیده تا کشور ما فاقد سرک‌های معیاری برای ترانزیت و اقلام تجارتی و رفت و آمد باشد که از آن جمله میتوان از چندین عامل مهم نام برد. عدم امنیت مهمترین چالش سر راه ترانسپورت در کشور به شمار می رفت که شاهراه‌ها از این لحاظ مسئولیت نداشتند و تجارت به دلیل ناامنی در شاهراه‌ها با مشکل مواجه شده بود و از جانب دیگر حکومت‌های گذشته هیچ توجه بنیادی در این عرصه نداشتند. همچنان سرقت‌های مسلحانه و باجگیری از دیگر گونه‌های ناامنی بودند که موجب کندی رشد تجارت در کشور شده بود. نبود سیستم ترانزیتی و کمبود وسایل ترانسپورتی معیاری
رفت و آمد موترهای باربری به توناژ بلند، فساد اداری، اخاذی‌های غیر قانونی، بارندگی‌های پی در پی در فصل زمستان از چالش‌های عمده این شاهراه‌ها بوده می‌تواند که خوشبختانه با حکمیت مجدد امارت اسلامی امنیت سراسری تأمین گردیده و زمینه برای کار و پیکار در این عرصه مساعد گردیده. فساد ریشه‌کن شده، به پدیده جنگ و خودسری و اخاذی نقطه پایان گذاشته شده. تعهد در عرصه عمرانی و بازسازی کشور موجود است که در پرتو این مسائل همه مشکلات کوچک دیگر هم حل خواهد شد و زمینه برای پیشرفت مسائل اقتصادی و خدماتی بیشتر فراهم خواهد شد. تردید نیست که امارت اسلامی با گزینش سیاسی اقتصادی محور خود خواستار آن است تا خدمات ارزنده‌ای را در همه بخش‌ها به هدف عمران و بازسازی زیربناهای کشور از این طریق در نهایت به بالندگی و خودکفایی کشور و زندگی مرفه اتباع کشور انجام دهد. به این آرزومندی امارت اسلامی ضمن سایر کارهای بنیادی به رفع مشکلات و چالش‌ها موجود در عرصه‌های ترانزیت و رفت و آمد مردم بپردازد. از این ماجرا خدمات را جهت رشد اقتصاد و رفاه همگانی برای شهروندان انجام دهد. و این اساس امارت اسلامی افغانستان بازسازی سرک‌ها و شاهراه‌ها را در اولویت برنامه‌های کاری خود قرار داده. اینکه کار و بازسازی و ترمیم اساسی این شاهراه‌ها آغاز گردیده. مولوی عبدالحلیم آقا رئیس حفظ مراقبت‌های سالنگ‌ها گفته که از طرف شب تنها به موترهای باربری اجازه عبور داده می شود. با گفته او این مسیر بر روی مسافرین در حدود 1 ماه مسدود می ماند. در این مدت موترهای تیز رفتار می توانند از مسیر دره غربن و بامیان رفت و آمد کنند. رئیس حفظ مراقبت‌های سالنگ افزوده به دلیل بازسازی مسیر شاهراه سالنگ‌ها بر روی مسافرین مسدود می شود. تلاش می کنیم که به زودی تکمیل گردد و تا ماه‌ها طول نکشد. شاهراه سالنگ 9 ولایت شمالی و همچنان 4 بندر تجارتی را به کابل و جنوب افغانستان وصل می کند و روزانه صدها موتر تیز رفتار و باربری از این مسیر رفت و آمد می کنند. با مسدود شدن مسیر سالنگ مشکلات زیادی برای مردم ایجاد خواهد شد. مسافرین می گویند که جاده های غربن و بامیان خراب و راه بسیار طولانی می باشد. عبدالغنی برادر معاون اقتصادی ریاست الوزرای امارت اسلامی بازسازی حدود 80 کیلومتر این سرک را افتتاح کرد و گفت که هزینه این پروژه از طریق محصول طول پلازا تأمین می گردد. رئیس حفظ مراقبت های سالنگ می گوید که طول پلازا به معنی حق العبور از سالنگ ها می باشد که از مسافرین و رانندگان اخذ می گردد، اما تاکنون مبلغ حق العبور مشخص نشده است و کار به شدت برای بازسازی و ترمیم این شاهراه بزرگ افغانستان که شاهرگ اقتصادی افغانستان محسوب می شود جریان دارد.